فاز اول پروژه فیلمبرداری پانورامای 360 درجه رو با استفاده از دو دوربین که با زاویه دید 65 درجه داره فیلمبرداری می‌کنه رو انجام دادیم. یه تصویر که حالا این دو تا تصویر رو تو قسمت پایین مشاهده می‌کنید، یه تصویر مربوط میشه به تصویر سمت راست صفحه که داره با زاویه دید 65 درجه یه قسمتی رو از تصویر میگیره که قسمت راست تصویر هست، دوربین سمت راسته، و یه بخشی دیگه مربوط میشه به تصویر سمت چپ صفحه که این رو داره دوربین سمت چپ میگیره با زاویه دید 65 درجه. اما کاری که ما انجام دادیم اینه که با استفاده از یک الگوریتم خیلی خوبی که براش برنامه‌نویسی کردیم، اومدیم این دو تا تصویر رو در کنار هم قرار دادیم و به اصطلاح آن دیگه ترکیب کردیم یا به اصطلاح انگلیسی استیچ کردیم. و این دو تا تصویر که کنار هم قرار دادیم باعث شده که این دو تا تصویر در کنار هم به صورت یک ترکیب کامل قرار میگیره و تصویر ما رو به جای زاویه دید 65 درجه دو برابر میکنه، یعنی یه چیزی بین 120 تا 130 درجه. چون یک فضای مشترکی هم نیاز داره برای ترکیب کردن این دو صفحه. اما میخوام میزان بازدید این تصویر رو به شما نشون بدم. خب تقریبا دوربین سمت راست ما داره از اینجا تصویر برداری انجام میده و زمانی که من حرکت میکنم و این نقطه مرز مشترک رو رد میکنم، تصویر سمت چپ اینجا رو نشون میده. خب همونطور که مشاهده میکنید به غیر از الگوریتم ترکیب دو تصویر در کنار هم دیگه، الگوریتم دیگری هم به این اضافه شده و اون الگوریتم موشن دیتکشن. این زمانی که من حرکت میکنم از یک جای به یک مکان دیگه نقل مکان میکنم، داره یک کادر جلوی من میندازه و این موشن دیتکشن یعنی حالت مدل حرکتی رو هم تشخیص میده و نمایش. اما هدف ما این هستش که با استفاده از 4 دوربین تصویر کاملی رو بتونیم از دور تا دور یک محیط بگیریم، یعنی یک تصویر کاملا 360 درجه رو از دور تا دور محیط بگیریم با استفاده از 4 دوربین با زاویه دیدهای تقریبا 100 درجه. حالا با استفاده از یک لنز وایت هم اگر بتونیم کار انجام بدیم، با استفاده از 4 دوربین سعیمون برای این هست که بتونیم یک تصویر 360 درجه رو کامل بگیریم که یک تصویر پانوراما و کامل رو برای این پروژه داشته باشیم. ممنون.